این اجاق الکلیه که با الکل سفید کار میکنه. کلا هم خیلی راحت بازبسته میشه، حتی شعله‌اش هم تنظیم میشه. الان میخوایم ازش استفاده کنیم تا آب رو به جوش بیاریم و ماکارونی رو بپزیم. خب الان میخوایم درشو بذاریم که آب سریعتر جوش بیاد و بریم سراغ کارهای دیگه. فکر کنم تقریبا نزدیک به جوشه، حدودا یه رو طول کشیده. الان میخوایم یکم روغن و کمی نمک بهش اضافه کنیم و ماکارونی ها واردش کنیم. حالا یه قاشق روغن کافیه براش. نمک هم در حد یه قاشق. ما همیشه عادت داریم ماکارونی نمیشکنیم از وسط کامل میذاریم، ولی الان به دلیل کوچک بودن قابلمه باید ماکارونی از وسط. چرا من همیشه میشکنم؟ یه نفر ما عادت داره ماکارونی ها نمیشکنه، ولی الان نزدیکه پیش. حتی فکر کنم باید 3 قسمت کنیم. خیلی شد بیبی. این ماکارونی ها جا نمیشد دیگه، 1-2 دقیقه که گذشت جا شد. نرم شد، تونستیم جاش بدیم. اینو برای تردیگه. اینا هم بیشتر از اون چیزیه که باید باشه، ولی دیگه چون سیب زمینیامون خراب میشد به صورت جداگانه از ماکارونی بعداً میخوریم. به نظر که پخته و لهوپه هم نشد. خب فلفل رو زدیم، نمک لازم نداشت. نمک لازم داشت؟ تو نبودی من کم دارم. نمک هم زدیم. نوبت روبه. روب رو تفت بدیم با نمک و فلفل. بعد دیگه سیب زمینی رو جدا سرخ کردیم، سویا رو جدا. در نهایت همه رو تو این ظرف که بزرگتره قاطی میکنیم دیگه. آماده میشه.